دوی دوباره به دنیا سلام میگویم، به آفتاب و به دریا سلام میگویم. 200 علیکی تو آمد به یک سلامی من، به لطفهای تعالی سلام میگویم. به شادبادی تو ای وحی جاویدانه عشق، به زندگی و به فردا سلام میگویم. السلام علیکم بینندگان عزیز و ارجمند، دوستداران و مخلصان برنامه های تلویزیون سیمای شهری پنجکند. با امید و آرزوهای نیک با برنامه موسیقی و تبریکاتی زادروز مبارک مهمان کاشانه های پروفیزی شماییم. در این شام زیبا، در این لحظه های فرح افزا، آن نفرانی که در این سنه جشن زادروزی دارند یا دیگر سنه های مهم حیاتی را در حلقه اویله پیوندان و نزدیکان جشن میگیرند، نخست ما کارمندان شرکت صدا و سیمای شهری پنجکند تبریک و مبارکباد میگوییم. زادروزی نکوی عمر باد و تبریک، این یک زی هزاری عمر باد و تبریک. در اوج و برار بخت و طالع تو باد، این اوج و برار عمر باد و تبریک. با چنین بیت تبریکاتی باعث سرور و شادی است که در این سنه شاه پسر خاندان فخر خانزاده عبدالله جشن مولود دارند. عبدالله شما را با بهار یک سالگی عمرتان تبریک و تهنیت میگویند. بیبیتان محرم، عمه‌تان محکمای، پاچایتان فردوس، پیوندانتان دلیر، دلشاد، شکرانه. بازم عمه‌هایتان مطلوبه، گلناره از فدراسیون روسیه، پاچاهایتان خورشید، خسرو، پیوندانتان رومیسا، امینه گل، صفیه گل و اهل پیوندان نزدیکان خویش و تباران صمیمانه تبریک گفته برایتان سلامتی، عمری دراز بی خزان، طالع بلند و تمام خوشی‌های رنگین بیغش کودکانه را آرزو نموده چنین میگویند. عبدالله جان، 1 سالگی تو را بدیدیم شاد باش، 100 سالگی تو را ببینیم ای کاش. عبدالله جان، تو بختی مادری، تو بختیاری، پدر را تکیه‌گاه در روزگاری، زی تو داریم همه امیدواری، چون آمد در جهان شادی بیاری. زادروزی نکو مبارک باشد. عبدالله جان، هر صبح تو را صفا رساند، هم دولتی به بها رساند. در روزی تولدت عبدالله جان، 100 بار دیگر خدا رساند. زادروز مبارک باشد. بله عبدالله جان، به عقل حدی کمالی و در کمال بیزی، به فضل حدی جمالی و در جمال بیزی. هم این دعات بگویم که رودکی گفته 1000 سال بیزی، 100,000 سال بیزی. زادروز مبارک باشد. این طفلک ما رسیده به 1 سالگی امروز، عمرش بکن ای خدا دراز و فیروز، علم و عملش بده و بخت و طالع، خدمت به والدین هم به مردم آموز. زادروز مبارک باشد. عبدالله جان دوسترویک خاندان، باشد که 100مین بهار عمر شما را شاد باش بگوییم و آرزوها و امیدهای والدینتان را برآورده بکنید. زادروز مبارک باشد. و بیبی جانشان میگویند فرزند بادام، نبیره مغزی بادام حق بوده است و امروز مغزی دانه ما عبدالله جان زادروز دارد. و میگویند قند و عسل نبیره، کبک بغل نبیره، شیرین کلامی بیبی بیت و غزل نبیره. زادروزت مبارک باشد فخر خانزاده عبدالله. و برای باز هم خوش و رنگین گذشتن این شام زادروزی ترانه درخواست نمودند. این لحظه منظورتان میگردد، پذیرا باشد. بناز راه میره، رومال به سرش حبلی داداش میره. یاری من نبین بناز راه میره، رومال به سرش حبلی داداش میره. رومال به سرم از عشق تو بیمار،
در دل دارم، هر جا که روم یادی تو در دل دارم. یار اومد و یار اومد، یار از رهی دور اومد. یار اومد و یار اومد، ای یار از رهی دور اومد. یارم آغوش کردم، چشمش به گریون اومد. یارم آغوش کردم، چشمش به گریون اومد. عاشقم سوزونی دو تار زنم تو خودم جنبونی یاره، با هر نگهت عاشقم سوزونی. در گوشه بام تو شیشه ای بچه، در سرداری تاقی سبزی پرچه، ریخته علا بیلخچه. آوازه زن گیرید به گوشم اومد یاره، در روی دلم ریخته علا بیلخچه. یار اومد و یار اومد، یار از رهی دور اومد. یار اومد و یار اومد، ای یار از رهی دور اومد. یارم آغوش کردم، چشمش به گریون اومد. یارم آغوش کردم، چشمش به گریون اومد. دختر بی نازاشه اسم زده کاشاشه، دختر بی نازاشه اسم زده کاشاشه. در دل من نشسته هیچ کس نگیره جاشه، در دل من نشسته هیچ کس نگیره جاشه. دستم رسد و دستت مورم به قد و بستت، دستم رسد و دستت مورم به قد و بستت. من میمورم به نازوی کرشمه های مستت، من میمورم به نازوی کرشمه های مستت. دختر بی نازاشه اسم زده کاشاشه، دختر بی نازاشه اسم زده کاشاشه. در دل من نشسته هیچ کس نگیره جاشه، در دل من نشسته هیچ کس نگیره جاشه. دختر بی نازاشه اسم زده کاشاشه، دختر بی نازاشه اسم زده کاشاشه. در دلی من نشسته هیچ کس نگیره جاشه، در دلی من نشسته هیچ کس نگیره جاشه. کند خورشید بختت نورفشانی، به کام دل بیرست در زندگانی. چو پیوندان بگفتند با مهربانی، امیدم هستی سلامت بمانی.
با چنین تمنیاتی نیک فخری خانزاده عبدالله شما را با بهار یک سالگی عمرتان تبریک و تهنیت میگویند پدرتان سعید جان، مادرتان نگاره، اپهایتان زیبا گل، تمنا، نیلوفر و اهل پیوندان، نزدیکان، خویش و تباران صدقاً تبریک گفته برایتان از خداوند متعال سلامتی، عمری درازی به خزان، طالع بلند و تمام خوشی‌های رنگین کودکی را آرزو نموده چنین میگویند: ای خوشترین معنای زندگی، ای بهترین انسان در حیات ما، ای دلانگیزترین ترانه دل، ای دادرک عزیز و مهربان عبدالله جان، میگویند اپهایشان و گفتند که 100 سال بیزی، 101 سال بیزی، خندیده و بالیده و خوشحال بیزی. مولود تو امروز به عالم تبریک، خوشحال به 100 سال و چو امسال بیزی. زادروز مبارک باشد. مبارک باد شما را جشن زادروز، شما زیباترید زیبا در این روز. روزی مولودت مبارک عبدالله جان زیبای ما، عبدالله زیبای زیبا پرتوی دنیای ما. عمر بینی مثل ارچه، سبز و خرم دائما، همچومانی مثل بچه داخل مأوای ما. زادروز مبارک باشد. مبارک جشن زادروزت، تو را یکمین سالت. به صد رفتن تمنا را بدیدیم در خط فالت. مبارک جشن زادروزت، میگویند اهل خانواده، پیوندان و نزدیکان. عبدالله جان، تو را حسن نکو و دلنشین باد، خوشی و نیکروزی ها قرین باد. زی قلبت غصه و غم دور گردد، حیاتت مثل نامت جاویدان باد. زادروز مبارک باشد. امیدواریم که خداوند به شما عمری درازی به غم و درد و بهترین و زیباترین لحظه های خوش کودکیت را نصیب بگرداند. زادروز مبارک باشد. آرزومندیم که شاه بیت غزل باشد، بخوان زندگانی بهتر از قند و عسل باشد، میگویند برای عبدالله جان، اهل عائله، پیوندان و نزدیکان. و ترانه را نیز درخواست نمودند همچون ارمغان زادروزی. این لحظه تقدیمتان میگردانیم، پذیرا باشد. گذرانه دور و زمان گذرانه، دلبندی یا نبندی تو کاری جهان گذرانه. در گردشی روز و شبان حیران منمه، خلقی جهان به یادی خود، کمی خود و زیادی خود، غمی کسی به کس مگو، همه پسی مرادی خوب. از قسمتی این مردمان حیران منمه، نازم با مال و ثروتش نازم، دلش از پول سرش از پول، با نام و شهرتش نازم. در نزد این سود و زیان حیران منمه، برادر از برادرش، زیدادر و زی خواهرش، جفا کشد ستم کشد به پیش چشمی مادرش. از خیشی بیگانگان حیران منمه،
باشد غمی جگر از رازی پیدا بونی ها حیران منمه ای آدمان چی دهشتی در این زمان کودکانی بیگناه پذیری تیر و کمانه حیران منمه هیدی سر و سودایتان مشتی سر و تلایتان بی قیمت و بی پایه است امروزی بی فردایتان از جبر انسان بر جهان حیران منمه آگه خدا از کارتان حیران منمه خواهی مثل سعدی 100 سال عمر ببینید. از دامن امیدتان گلدسته ها بچینید. شما را آرزو داریم دولت و گنج. ببینید 100 سال عمر بی درد و بی رنج. بله، آرزومندی آنم که همیشه به بهترین آرزو و نیت‌های نیکتان برسید و زادروز نکویتان مبارک و همایون باشد. بینندگان عزیز، بیایید همین لحظه خوش زندگی را، همین لحظه فرح بخش حیات را خوب استقبال بگیریم و قدر کنیم. هر یک کاری که امروز میکنیم یک پایه استوار برای فردای ما میگردد. فردا با عمل امروز ساخته می شود. اگر امروز اقدام نکنیم فردا همان آرزو و افسانه باقی میماند. حالان که وقت است که هدفهای خود را، آرزو و نیت‌های نیک خود را روی خط کنید. یکی از آنها را انتخاب کنید و حالا به آن شروع کنید. از فکر فردا دست کشید و به حالا تکیه کنید و به خود بگویید من این کار را امروز انجام می دهم، زیرا هر یک عملی که امروز انجام می دهم مرا به یک قدم دیگر به آرزوهای نیکم نزدیک می کند. باشد که شما نیز به بهترین آرزوهای نیک برسید و فراموش نکنید شما حالا زندگی می کنید نه فردا. حالا قهرمان زندگی خود باشد. با چنین تمنیات های نیک بینندگان عزیز ما با شما خداحافظی میکنیم. با شما بودیم راوی برنامه دلافروز حفیظ، تنظیمگر شهباز قربانوف. سلامت باشد.